یا بارو بکس، چطورید؟ خیلی خوش اومدید به این ویدیو. من فلیکسرم و امیدوارم حال دلتون هر کجا که هستید خوب باشه. رفقا، داخل این ویدیو رونالدو و مسی آوردیم داخل منچستر یونایتد، داخل PS 21 و قراره منچستر رو نجات بدیم و ببینیم میتونیم به چمپیونز لیگ برسونیمش یا نه. حالا یا تو این پارت اوکی میشه یا موکول میشه به پارت های بعدی. بدون هیچ معطلی بزنید بریم سراغ این ویدیو خفن. فقط لایک و کامنت و سابسکرایب فراموشتون نشه عشقای من. بزنید بریم سراغ ویدیو. خب اینجا هم جلسه فکرم دارن حرف اینا میزنن، ما هم نمیدونیم چی میگن، بس اسکیپ میکنیم سریع که فقط بریم بازی کنیم. بله، شدیم مربی منچستر یونایتد و اینجا لیونل مسی و کریستیانو رونالدو رو میاریم. فقط قرار اینا رو یکم تغییر بدم من. اینو دی ام اف میکنیم، ولی خب سی ام اف پول پوگبا عشق. دفاعامو خیلی چرتن واقعا. این ویدیو اگه پارت هاش زیاد بشه میریم و منچستر رو واقعا میسازیم و مثل رئال 2016 17 18 هتریک سیل میکنیم. خب روز بازی آره. خب بازی اولمون با اینتر چپتر وان نمیدونم چیه. من یه سوالی فقط برام پیش اومده، این جام چیه؟ اینترنشنال چمپیونز کاپ، نمیدونم چیه، ولی خب اوکی. شیت ها رو میبینید، ترکیب هم ببینیم. رونالدو مسی چه روحیه بالایی داره. رونالدو رو یکم ببینیم جلوتر، چه ایزی. بله، بازی تو ورزشگاه نمیدونم چی بود، ولی خب شروع میشه. رونالدو پاس میده بره مسی، همین اول بازی میگیرن ازشون. خیلی چرت و چرکی. چه حرکتی کرد اینجا لوکاکو، ولی اینجا دخوا داریم ما. دخوا واقعا یکی از بهترین دروازه‌بان‌های PS 21 خیلی خوبه. میده برای لوکشا. شروع مجدداش هم خیلی جالبه، از این شروع مجددای چرتی که مثل کورتوا اینا میزنن نیست. یه پاس لایی اینجا، یه پاس از رونالدو. رشفورد میده واسه سلطان رونالدو. چه گلی زد رونالدو، یه بار دیگه با هم ببینیم. ولی واقعا اومده بود از رشفورد بگیره که رونالدو با یه شوت زیبا هندانوویچو شکست داد و گل زد. لیونل مسی پاشو عوض میکنه رو توپ، یه سر توپ، یه دبل تاچ میگیره توپشو. این دفاع ها روی سوپر استارن، اینجوری راحت دریبل نمیخورن. اوه چه دریبلی زد خود به خدای رشفورد. میده لیونل مسی چه آردوی خفنی میزنه با این قیافه معتاد. واقعا قیافش بد ساختن تو PS 21، خیلی مثل واقعیتش نیست. مسی واقعا این همه بد نبود. مرسی بده مسی. چه فراری کرده لیونل مسی، چه شوتی میزنه لیونل مسی، چه بازی میکنه رونالدو و مسی. آیه لوکاکو شما میخوای چیکار کنی اینجا؟ تاش میخوای پاس بدی به ما، ندیم اینجا. اوه چه دریبلی از لیونل مسی، چه دریبلی، همینجوری انداخته داره حرکت میکنه لیون. وای واقعا همکاری خوبی بود بین این سه تا بازیکن. قرار یه مثلث خیلی طوفانی تشکیل بشه بین مسی، رونالدو و رشفورد که تو PS 21 عالی بود. یا خداوند این چه پاسی بود. خب بده پوگبا. مرسی. بد تکل میبندن. یه شوت از رونالدو. چجوری گرفتی اونو؟ توی دروازه لیونل مسی. رونالدو حاجی، لیونل مسی چی بود؟ انقدر برو مسی آردو زدم
وقتی با رونالدو هم آردو میزنم میگم لیونل مسی. چه شوتی زد، واقعا خارق‌العاده بود. خب بازی اول با اینتر 4-0 به نفع منچستر تمام میشه و یک امیدی به نجات منچستر یونایتد توی قلب ما ایجاد میشه. بریم برای بازی بعدی با فیورنتینا، ببینیم که وضعیت ترکیب چجوریه. رونالدو مسی هستن ولی خب یکم ریخته روحی هاشون. چه ورزشگاه خوشگلیه، از این ورزشگاه خوشم میاد. استودیو دو اسکوریو با فیورنتینایی که کیتش دقیقاً شکل رئال مادریده. این چه کاری های خطا گرفت. نمیذارم داداش حرکت کنی. نه دیگه این پاسا آخر عاقبت ندارن. یا خداوند خوردیم از فیورنتینا. اون بال رولو که داد من دیگه ریختم. نرو پشت اون دیگه، نرو پشتش. آجی فیورنتینا اون همه تیم ضعیفی نیست یا ما داریم جلوش بد بازی میکنیم. اوه چه سر توپی زد. اینا گرفتن مهاجمای ما رو. آقا مجبوری بدی رشفورد، بده اونجا لوکشا، بده اونجا پوگبا. خطا دیگه زد مسیو. این بازی رو ریدیم، نتونستیم گل بزنیم. بریم ادامه ویدیو، یعنی بعد از این بازی با فیورنتینا. خب جام چه جامی هم هست بنازم. بریم که سریع داشته باشیم این بازی خفنو. رئال واقعا تیم قدریه و بردنش کار هر کسی نیست. حالا ما سعیمون رو میکنیم که ببریم. یا خدا. خب میگیریم توپو، بده پاس تو. رونالدو چه پاسی واسه لیونل مسی بکار. برونو فرناندز با یه همکاری عالی به رئال مادرید تو کمتر از 10 دقیقه گل میزنیم. باید بگیریم توپ ازشون. نزار. مرسی دخه ها. کار بخوال اینجوری هم که فکر میکنی نیست. مرسی میره واسه بمبی ساکو. یه صد رشفورد گل دوم میزنیم به رئال مادرید. بنازم بودن رونالدو و مسی توی ترکیب منچستر یونایتد واقعا معجزه میکنه. وای ضربه آزاد دادیم بهشون. خب سلکت دروازه‌بان که هست و داداشم گرت بیل که نتونست اصلا بزنه. مرسی. نیمه اول تموم میشه 2-0 به نفع ما با اینکه مالکیت دست رئاله. واه چه گلی، چه پاسکاریایی اونجا انجام دادم. واقعا این گل خیلی خوشگل بود. اینجا می‌خواستم بدم مسی، داد رونالدو. دیگه گفتم با رونالدو بدیم. پوگبا هم کوبوند زیر طاق رئال
مادرید. اوه چه تکلی بستم، چه تکلی بستم با لیندلوف. واقعا شاهکاره که بخوای با این سطح دفاع ها تکل خوب بزنی. کریم بنزما واقعا هداش به طرز عجیبی خطرناکه. پاسو ببین یا خدا، خیلی سری میرسنه. من این کاسمیرو اصلا سرعت نداره، میرسه به رشفورد که سرعتش بالای 90. مرسی بزن بابا، اینا میرن گل میزنن به ما. بده به رونالدو. رونالدو توپو گرفته و یه نتونستی رونالدو دیگه. رونالدو نتونستی، باید همونجا سری میزدی. به به یه همکاری خوب. کی بود آجی؟ کاسمیرو چی کار داره میکنه آجی؟ خوردیم، بد خورد. خب این بازی هم 4-1 جالو میبریم. ببینیم جامو میگیریم. بله فکر کنم دیگه برنده جام شدیم و نشون نداد، یا من دستم خورد اسکیپ کردم. اولین جاممون رو فکر کنم بردیم. یه نگاهی بندازیم منیجر کریر. آره ببین یه دونه جام برنده شدیم واسه 2020-2021 اینو برنده شدیم. خب این بود از این ویدیو. امیدوارم که خوشتون اومده باشه. روزهای بعد پارت‌های بعدی این ویدیو رو میریم با هم که داشته باشیم. فقط قبل از اینکه در بیاید و برید لایک و کامنت و سابسکرایب فراموشتون نشه. کامنت انگلیسی بذارید، ویدیو رو لایک کنید، چنلم حتما ساب داشته باشید. تا ویدیوی بعدی فعلا.